سلام خدمت دوستان عزیزم. خیلی ممنون که ویدیو من انتخاب کردید برای تماشا. امروز قراره با هم قدم بزنیم در یکی از بازارهای پایین شهر. اینجا بازار امامزاده هستند، یکی از بازارهای بزرگ پایین شهر تهران. در ادامه قرار از تب و تاب مردم و مغازه ها بازدید کنیم. خیلی ممنون میشم اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک، سابسکرایب و دکمه زنگوله رو فشار بدید.